سلام بینندگان ارجمند، این برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی است که در 15 دقیقه شما را با مهمترین حادثه ها در تاجیکستان و جهان آشنا میکند. امروز پنجشنبه 11 سپتامبر است. حالا توجه کنید به موضوعهای اساسی این نشر برنامه. کشتار در پیش چشم هزارها نفر، یک همپیمان مهم پرزیدنت امریکا در مظهر آن به قتل رسانیده شد. چارلی میلیون ها نفر را تشویق کرده است و امشب همه آنهایی که او را می‌دانستند و دوست می‌داشتند وحشت زده شدند. بیایند کارشان را کنند و به وطنشان برگردند. در روسیه طرح نوی قانون را بررسی دارند که منع سفر عائله و فرزندان مهاجران را پیش بینی می‌کند. ساکنان شهر تالگر از گستاخی جنایتکاران و بیعملی پلیس به داد آمدند. طلب دارند که عدالت برقرار شود. طلب دارم که برایش حکم ابد دهند. شوهر من سگ نبود که او را با چنین شیوه در کوچه کشت. روز چهارشنبه در امریکا یک فعال محافظه‌کار چارلی کیرک کشته شد که او را متفق با نفوذ پرزیدنت دونالد ترامپ مینامیدند. کیرک 31 ساله در نزد تخمینا 3000 نفر در دانشگاه یوتا سخنرانی میکرد که هدف تیر قرار گرفت. مقامات تفتیشاتی گفتند قاتل ظاهراً از بام مقابل ایستاده این کشتار سیاسی را انجام داده است. هنوز جستجوی قاتل گمانبر ادامه دارد و 2 نفر که بعد حادثه بازداشت شدند بعد تفتیش آزاد کرده شدند. چارلی کیرک را از مهمترین همپیمان‌های ترامپ و رهبر یک سازمان فعال جوانان مینامیدند که برای پیروزی و در انتخابات پارساله سهم مهمی داشته است. تفصیلات از همکارم میرزانبی خالقزاد. در امریکا تحقیق حادثه کشتار یک شارح و فعال راستگرا چارلی کیرک شروع شده است که دیروز در یک مراسم در دانشگاه یوتا رخ داد. کیرک یک همپیمان با نفوذ پرزیدنت جمهوری خواه دونالد ترامپ و مؤسس سازمان محافظه‌کار و سرطرفدار جوانان با نام نقطه گردش امریکا بود. در نوارهای ویدیویی دیده می شود که کیرک در میان ازدحام بزرگ مردم سخنرانی می کند و در همین لحظه هدف تیر قرار می گیرد. حاضران از این حالت وحشت زده می شوند. کیرک و سازمانش نقطه گردش امریکا برای تبلیغ جوانان در ماه نوامبر سال گذشته بسیار فعال بود و نقش بزرگ داشت. حادثه کشته شدن چارلی کیرک را روز 10 سپتامبر پرزیدنت دونالد ترامپ هم در صفحه خود در شبکه اجتماعی تراست سوشال خبر داد. هموطنان بزرگ امریکایی هم از خبر سوءقصد به جان چارلی کیرک در کالج یوتا قلبم پر از غم و خشم شده است. چارلی میلیون ها نفر را تشویق کرده است و امشب همه آنهایی که او را می‌دانستند و دوست می‌داشتند وحشت زده شدند. چارلی یک وطن دوست بود که حیاتش را برای ایجاد مباحثه‌های باز و هم برای کشوری دوست داشته‌اش امریکا قربان کرد. او برای آزادی، دموکراسی، عدالت و مردم امریکا مبارزه برده است. او یک فدایی راه حقیقت و آزادی است. بعد نشر این اظهارات ترامپ پرچم ایالات متحده امریکا در بینای کاخ سفید تا نصف پایین آورده شد. کیرک و سازمانش نقطه گردش امریکا که آن را بزرگترین سازمان محافظه‌کار جوانان در این کشور مینامند برای جلب رای دهندگان جوان طرفدار ترامپ در انتخابات ماه نوامبر نقش مهمی بازیده است. بنا به اطلاع خویشاوندان خبرنگار و بلاگر محبوس عبدالستار پیر محمدزاده، او در حالت سنگین بیماری قرار دارد و باید به طور فوری از عملیات جراحی گذرد. به قول نزدیکانش تلخدان، گرده ها و دیگر اعضای بدنش به معالجه عاجل طبی نیاز دارند. آنها میگویند که در زندان وحدت که حالا او آنجا انتقال داده شده است امکان معالجه وجود ندارد. تفصیلات را از همکارم مومن احمدی میشنویم. وقتی زندگی انسان از دیگر جا درست شد، روزش به روز تاکسی نمیمونه. وضع سلامتی عبدالستار پیر محمدزاده، روزنامه‌نگار زندانی تاجیک در زندان رژیم شدید دوشنبه بد شده است. یک منبع رادیو آزادی گفت که او را به بیمارستان زندان شهر وحدت معروف به کرپیچنی گذراندند. نور محمد پیر محمدزاده برادر روزنامه‌نگار با تصدیق خبر گفت که احوال برادرش به نهایت وزنین است. مقامات رسمی اداره زندان‌های تاجیکستان رسما این را تصدیق یا رد نکردند.
عبدالستار پیر محمدزاده در زندان شهر خوجند ادای جزا میکرد ولی او را با سبب‌های نامعلوم به محبس نظامش سختی دوشنبه انتقال دادند. حالا به گفته نزدیکانش پس از بد شدن وضع صحتیش او را به بیمارستان زندانی وحدت بردند. به گفته نزدیکانش باید خبرنگار زندانی را جراحی کنند اما دکتران گفتند که حالا وضعیتش خوب نیست و توان برای جراحی ندارد. نزدیکانش از مقامات خواستند که برای طبابت او در بیمارخانه‌های بیرون از زندان اجازت دهند. هنوز اجازت دریافت نکردند و منتظر پاسخ سرداری سرریاست اجرایی جزا هستند. روزنامه‌نگار زندانی هم برای عمل جراحیش در شرایط زندان راضی نشده است. پیر محمدزاده ماه دکبر سال 2022 با اتهام عضویت در سازمان‌های ممنوع به 7 سال زندان محکوم شد. خودش و نزدیکانش عیبنامه را بارها رد کردند. این روزنامه‌نگار بعد بازداشت در نامه از بازداشتگاه نوشت از روز اول زیر فشار روانی و شکنجه بود تا اتهامی به قولش بافته و ساخته مقامات ملیسا را به دوش بگیرد. در دادستانی کلی تاجیکستان این را تصدیق نکردند. مقامات تاجیکستان بعد سال 2022 بیش از 10 خبرنگار و بلاگر را بازداشت و در مرافعه‌های پوشیده عمدتاً با اتهام افراطگرایی به سالهای طولانی زندان محکوم کردند. گروهی از وکیلان روس طرح قانون را به دومای دولتی پالاتای پایانی پارلمان پیشنهاد کردند که در صورت قبول اجازه نمی‌دهد از جمله مهاجران کوری تاجیک زن و فرزندانشان را با خود به روسیه برند. در طرح سندی که چندی از وکیلان مهاجر ستیز روس به پارلمان پیشنهاد کرده‌اند آمده است که مهاجران کوری که می آیند حق ندارند با خود اعضای عائله‌شان را به روسیه بیارند با استثنای شهروندان بلاروس و متخصصان با تجربه خارجی. همکارم طاهر سفر سند مذکور را به دست آورد و قبل از برنامه در صحبت از اول درباره جزئیات آن پرسیدم. در شرح رسمی این سند که در اختیار رادیو آزادی نیز هست، مؤلفانش گفتند قبول قانون امکان می‌دهد مجرای مهاجرت کوری که به روسیه بسیار زیاد شده است کاهش داده شود. مؤلفان هم از جناح حزب روسیه عادل برای حقیقت و از جمله سرگئی میرانوف و الگ نیلوف هستند که در جلسه‌های دومای دولتی همیشه مهاجران را با مصیبت برای مردم تهجویی و سبب بدبختی‌های زیادی در روسیه می‌نامند. مؤلفان سند وجه آوردند که قبول چنین قانون ضرور است زیرا خانواده‌های مهاجران از مکتب، شفاخانه‌ها و دیگر خدمات اجتماعی در روسیه فعالانه استفاده می‌برند که خراجات علاوه‌ای از بودجه مرکزی و منطقوی طلب می‌کند. پیشنهاد طرح نوی قانون درباره مهاجران ادامه تلاش‌های حکومت و پارلمان روسیه است که از بهار سال 2024 و بعد از حمله مرگبار به تالار کنسرتی کراکوس در کنار مسکو آغاز شد. در این حمله شبهه برانگیز که 145 نفر کشته شدند، مهاجران تاجیک را متهم می‌کنند که حالا محاکمه‌شان پس درهای بسته ادامه دارد. در شرح رسمی وکیلان دومای دولتی آمده است در نیم سال گذشته به خارجیان 114,000 اجازه کار دادند که در مقایسه با 6 ماه سال 2024 1.5 مراتب زیاد است. سال 2025 به قول آنها در روسیه 6.5 میلیون خارجی حضور داشتند که بیانگر افزایش چشمگیر مهاجرت به روسیه است. مؤلفان سند گفتند قبول این طرح امکان می‌دهد مجرای مهاجرت به روسیه از حساب نآمدن اعضای خانواده‌های مهاجران از 15 تا 20% کمتر کرده شود. و سوال دیگر از همکارم این بود که تا کجا احتمال قبول شدن چنین قانون در روسیه وجود دارد؟ معلوم نیست که این قانون قبول می شود یا نه، چون خود حکومت روسیه تا 10 سال گذشته سعی کرده است مشکلات دموگرافی از جمله کاهش بساط اهالی را از حساب مهاجران کاری جبران کند که با گذشت چند سال از اقامت دائمی شهروندی روسیه را هم می گیرند. اما اگر سند قبول شود پیامدهای ناگواری برای کشورهای مهاجر فریست مثل تاجیکستان خواهد داشت. از جمله این قانون زندگی بسیاری از مهاجرانی را که با هدف کار و اقامت دراز مدت به روسیه میآیند سخت میکند، چون آنها را مجبور میسازد زن و فرزندان خود را در وطن مانند و کارگری موسمی شوند. در این صورت ستونهای خانواده البته آسیب میبیند. هجران دراز مدت فشار روانی به هر دو طرف را زیاد میکند. تعدادی بچه‌هایی که فقط در تربیت مادر میمانند
می‌افزاید. در صورت تصویب طرح قانون ممکن است مهاجرت کاری تاجیکان به روسیه کمتر شود که نانآوران اصلی خانواده هستند و سالانه میلیاردها دلار به تاجیکستان می‌فرستند و سهمی بزرگی در پیشرفت اقتصادی کشور می‌گذارند. سپاس از همکارم طاهر سفر که درباره محدودیت نو برای مهاجران در روسیه صحبت کرد. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. حادثه کشتار یک مرد و ربودن دختر 2 ساله جامعه قزاقستان را حیرت زده کرده است. یکشنبه گذشته در روز روشن در شهر تالگری قزاقستان مرد برادر همسر غیر رسمی سابقش را کشت و دختر خردسال او را گروگان گرفت. پیشتر از این زن که برادرش کشته شده است به پلیس شکایت کرده بود که این مرد او را تجاوز کرده است، ولی پلیس هیچ چاره ندیده است. تفصیلات در گزارش همکارم مومن احمدی. همه‌اش به وجدان شما است. برادر را کشتند، جبردیده را کشتند، دخترچه را دزدیدند. حادثه وحشتناک کشتار یک مرد و ربوده شدن دختر 2 ساله در شهر تالگری ولایت الماتا در سرخط رسانه‌های قزاقستان قرار گرفت. مرد برادر همخوابه سابقش را با 2 ضرب تیر کشت و دختر 2 ساله این زن را ربود. آن لحظه در خانه من 3 کودکم و خواهرزاده‌ام بودیم. او محض برای او آمده بود. کودک خواب بود. هیچ مردی در خانه نبود. طلب دارم که برایش حکم ابد دهند. شوهر من سگ نبود که او را با چنین شیوه در کوچه کشت. گمانبر در کشتار و گروگانگیر نتوانست دور فرار کند. ماشینش بر رودخانه افتاد. دخترچه مجروح شد. مرد را دیرتر بازداشت کردند. وکیل خانواده جبردیده گفت که این مرد با مادر دخترچه پیشتر زندگی یک جای داشتند، ولی پس از جدا شدن زن را تجاوز کرده این لحظه را به نوار برداشته است. این زن به پلیس از این حالت شکایت کرده بوده است، ولی آنها چاره ندیدند. در دادستانی الماتا گفتند که نسبت به کارمندان پلیس برای بداد این زن نرسیدن پرونده جنایی باز شده است. روز 6 سپتامبر دادستانی ولایت نسبت به بیعملی کارمندان میلیسه تالگر که وظیفه خود را برای بازداشت گمانبر تجاوز به ناموس اجرا نکردند که این بعداً باعث کشتار و گروگانگیری شد، پرونده جنایی باز کرد. پرونده را دادستانی پرونده‌های مخصوصاً مهم پیش میبرد. از روند تفتیشات خبر میدهیم. در یک سال اخیر بار دوم است که در تالگر کشتار روی میدهد. ماه اکتبر سال گذشته در زنازنی گروهی شیرزاد بولت نورس 16 ساله کشته شد. ماه ایول 9 نفر را با اتهام دست داشتن در کشتار این نورس به سالهای گوناگون زندانی کردند. پارلمان قرغیزستان به تغییر دادن نام شهر معروف جلال‌آباد به شهر منس موافقت کرد. امروز 11 سپتامبر طرح قانون تغییر نام این شهر برای امضا به صادر جاباروف پرزیدنت قرغیزستان فرستاده شد. جلال‌آباد مرکز مأموری ولایت جلال‌آباد است و این نام را هنوز از سالهای 1930 داشته است. سبب تغییرات را اعضای مجلس رسما در مراجعت دسته جمعانه ساکنان و ضرورتش را در حمایت منفعت و ایدئولوژی ملی نامیدند. منس اسم قهرمانی داستانی معروف مردم قرغیز است. در همین جا این نشر برنامه اخبار آزادی به اتمام میرسد. سپاس که تا این لحظه ها با ما بودید. برای خبرهای بیشتر لطفاً سر بزنید به سامانه azadi.org. اینچنین از صحیفه های ما در شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام، تلگرام و تیک تاک و فیسبوک استفاده کنید. اگر خود شما هم شاهد کدام خبری و حادثه بودید لطفاً با رادیوی آزادی در میان گذارید. سپاس و خداحافظ.